درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با آموزش یک رانر بسیار زیبا و جذاب. رانر میز پرنسس فوق‌العاده کار جذاب و شیکی هستش که شما در هر اندازه‌ای که دوست داشته باشید میتونید اون رو ببافید. من تو یک ردیف اون رو بافتم، میتونید تعداد ردیفاتون رو بیشتر کنید یا حتی اگه دوست داشتید اون رو به شکل یک مربع ببافید. همه آموزش ها در ویدیو کامل رج به رج بسیار آسان باف در سطح مبتدی براتون آموزش داده شده. من این کار بسیار زیبا رو با کانوای آکریل بافت زدم و قلاب شماره 3 میل. میتونید از نخهای جنس مرغوب تر و نخهای ترک استفاده کنید که هم پرز نده هم ماندگاری بهتری داشته باشه. مرسی که با من همراه هستید. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب کانال هم یادتون نره و لطفاً ویدیوها رو فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. بریم برای دیدن این ویدیوی زیبا. برای شروع بافتمون کار رو با یک حلقه جادویی شروع میکنیم و 3 زنجیره میزنیم به عنوان اولین پایه بلند و میام درون حلقه 2 تا پایه بلند میبافم که روی هم بشه 3 تا پایه بلند و 1 زنجیره. تکرار میکنم در حلقه 3 تا پایه بلند میبافم به این صورت و 1 زنجیره برای فاصله. 2 بار دیگه این الگو تکرار میشه، یعنی 3 پایه بلند به این صورت و 1 زنجیره. باز تکرار میکنم. من الان 3 بار بافتم، 1 بار دیگه هم باید این الگو رو تکرارش کنم. 3 پایه بلند به این صورت. 3 تا پایه بلند چهارم رو که بافتیم، حالا اینجا نخ حلقه رو میکشم دیگه. اینجا من زنجیره نمیزنم، میخوام اتصال بدم به ابتدای رجم، یعنی روی زنجیره سوم میام با 1 پایه متوسط روی زنجیره سوم شروع رج به این صورت کار رو اتصالش میدم. میخوام نخم این وسط قرار بگیره. برای شروع رج دوم 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند. میام درون حلقه 2 تا پایه بلند میبافم. این یه الگوی قبلش داره که توی برگشت اون رو کامل میکنم. 1 زنجیره میزنم، پایه ها رها، در فضای تک زنجیره‌ای بعدی 3 پایه بلند میبافم، 1 زنجیره 2 زنجیره عذر میخوام و همونجا 3 پایه بلند دیگه تکرار میکنم. الگوی بافت موتیف مادر بزرگ به این صورت. 1 زنجیره میزنم، میام توی گوشه بعدی تکرار میکنم. 3 پایه بلند 2 زنجیره و همونجا 3 تا پایه بلند دیگه میبافم و اون رو 1 بار دیگه باید تکرار کنم. حالا 1 زنجیره توی گوشه 2 تا زنجیره میزنیم، ولی فاصله بین این گوشه تا گوشه بعدی 1 زنجیره میزنیم. به همین صورت 1 بار دیگه توی این فضای تک زنجیره‌ای تکرار میکنم. 3 تا پایه بلند 2 زنجیره 3 پایه بلند. گوشه سوم رو هم کامل کردم. حالا میام توی گوشه اول اون رو کاملش کنم. اینجا 1 زنجیره میزنم توی فضای گوشه اول که ابتدای رج 3 پایه بلند داشتیم. اینجا 3 تا پایه بلند دیگه میبافم، زنجیره نمیزنم. باز با 1 پایه متوسط به زنجیره سوم شروع رج کار رو به هم به این صورت اتصال میدم و اینجا حالا 1 زنجیره میزنم، در واقع نخم رو قطعش میکنم و با رنگ بعدی میام بافت رو ادامه میدم. برای شروع رج سوم با رنگ سفید
یک حلقه دارم توی سر قلابم و نخ میگیرم، میام توی فضای زنجیره‌ای گوشه پای بلند ایستاده شروع رج میبافم. میتونید 3 تا زنجیره هم بزنید و همینجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم که روی هم بشه 3 تا پایه بلند به این صورت و 2 زنجیره حالا میزنم. میام توی فضای زنجیره‌ای بعدی 3 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم در گوشه 3 پایه بلند، 2 زنجیره و همونجا 3 پایه بلند دیگر رو تکرار میکنم. الگوی بسیار ساده ای هست که راحت میشه اون رو بافت و در ادامه 2 زنجیره میزنم در فضای بعدی 3 پایه بلند میبافم و این الگو رو تکرارش میکنم. 2 زنجیره به این صورت در فضای زنجیره بعدی 3 پایه بلند، 2 زنجیره، 3 پایه بلند و به همین صورت این الگو رو کامل میکنم. به این صورت بافت رو ادامه دادم. به آخر رج رسیدم. تو فضای زنجیره ابتدایی بافتم 3 تا پایه بلند رو تکرارش میکنم. دیگه اینجا زنجیره‌ای نمیزنم، با یک پایه متوسط روی اولین پایه کار رو به هم اتصال میدم و رج رو به پایان میرسونم. برای شروع رج چهارم 1 2 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند، همونجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم، 2 زنجیره میزنم، میام و در ادامه میام توی فضای زنجیره‌ای بعدی 2 پایه بلند رو اینجا بافت میزنم. روی 3 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافم به این صورت و در فضای زنجیره‌ای بعد تکرار میکنم 2 تا پایه بلند میبافم. به این صورت من این قسمت 7 تا پایه بلند رو بافت زدم. میرسم به فضای زنجیره‌ای گوشه. قبل از اون 2 تا زنجیره میزنم در فضای زنجیره‌ای گوشه تکرار میکنیم 3 پایه بلند، 2 زنجیره و همونجا 3 پایه بلند دیگه بافت میزنیم به این صورت و الگو تکرار هست از ابتدای رج. 2 زنجیره میزنم در فضای بعدی 2 پایه بلند، روی 3 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. در فضای بعدی 2 پایه بلند و 2 زنجیره میزنم، میام درون فضای زنجیره گوشه بافت گوشه رو تکرار میکنم. به این صورت این الگو رو دور تا دور کارمون تکرار میکنیم. به این ترتیب من رج رو به انتها رسوندم. توی فضای گوشه اول 3 تا پایه بلند بافتم، زنجیره نمیزنم، با 1 پایه متوسط میام بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رجم به این صورت. برای شروع رج پنجم 3 تا زنجیره میزنم طبق الگو، 2 تا پایه بلند همونجا و در ادامه 2 زنجیره میزنم، میام توی فضای بعدی این پایه ها رها، توی فضای بعد 2 تا پایه بلند میبافم و روی 7 تا پایه بعد هم به همین صورت هر کدوم 1 پایه بلند، 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه بلند بافتم این قسمت. ادامه میدم در فضای بعدی 2 تا پایه بلند هم اینجا میبافم، یعنی این قسمت من 11 تا پایه بلند رو بافت زدم و ادامه میدم 2 زنجیره میزنم، وارد فضای زنجیره گوشه میشم، 3 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند میبافم و
2 زنجیره میزنم، الگو رو تکرار میکنم، میام توی فضای زنجیره بعد 2 پایه بلند میبافم، روی 7 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند رو تکرار میکنم. بعد از اینکه 7 تا پایه بلند رو بافتم، توی فضای 2 زنجیره بعدی 2 تا پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، میام توی گوشه بافت گوشه رو تکرار میکنم. به این صورت این الگو رو ادامه میدم و بافت رو کامل میکنم. به آخر رج که رسیدم، توی فضای آخر که میشه از این طرف ابتدای کارم 3 تا پایه بلند بافتم، میام با 1 پایه متوسط کار رو به اتمام میرسونم و اتصال میدم. حالا برای شروع رج ششم 3 زنجیره میزنم، توی همین فضا 2 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره، باز توی این فضا 3 پایه بلند دیگه میبافم. تعداد گوشه هامون دسته هاشو یعنی اضافه میکنیم. خب به این صورت و در ادامه 3 زنجیره میزنم، این پایه ها رها میشه، میام روی این 11 تا پایه‌ای که اینجا داشتم، روی اولین پایه 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، 1 پایه رها، پایه بعد 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره تکرار میکنم، 1 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 3 زنجیره، 1 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 3 زنجیره، 1 پایه رها، 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، 1 پایه رها و روی پایه آخر این قسمت 1 پایه کوتاه می بافم. به این ترتیب من 1 2 3 4 5 6 تا پایه کوتاه دارم و 5 تا فضای زنجیره. بعد از کوتاه آخر 3 تا زنجیره میزنم، این پایه ها رها میشه، این فضا رها میشه، میام درون فضای زنجیره گوشه 3 پایه بلند می بافم، 2 زنجیره میزنم، همونجا 3 پایه بلند دیگر رو تکرارش میکنم و به این صورت حالا این الگو رو 1 بار دیگه اینجا تکرار میکنم، 2 تا زنجیره میزنم، میام توی همین فضا 3 تا پایه بلند میبافم به این صورت و پس این دسته هامون تبدیل شد به 3 تا دسته توی گوشه. حالا 3 تا زنجیره میزنم، الگو رو تکرار میکنم، این پایه ها رها میشه، از روی اولین پایه از این 11 تایی ها اولین پایه 1 کوتاه، 3 زنجیره، 1 پایه رها، بعدی 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، اون رو 6 مرتبه تکرارش میکنم. به این صورت الگو رو که تکرارش کردیم 3 تا زنجیره در آخر میزنیم، این پایه ها رها میشه، در فضای زنجیره گوشه 3 پایه بلند میبافم و 2 زنجیره میزنم. این الگو رو 2 بار دیگه تکرار میکنم، همونطور که گفتم تعداد دسته هامون توی گوشه تبدیل به 3 تا دسته 3 تایی شد که بینشون هم 2 تا زنجیره فاصله است. 1 بار دیگه هم اون رو تکرارش میکنم، 2 و 3 زنجیره میزنم، ببینید این گوشه بافت من هست و میام این قسمت الگو رو تکرار میکنم، روی اولین پایه بلند از اون 11 تا 1 پایه کوتاه میبافم، 3 زنجیره، 1 پایه رها، بعدی 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره و به همین صورت این الگو رو تکرار میکنم. ببینید دوستان این میشه شکل بافتمون. این الگو رو کاملش کنیم. به آخر رج که رسیدیم توی فضای زنجیره ابتدای بافتمون هم 3 تا پایه بلند می بافیم تا این قسمت رو هم به این صورت کاملش کنیم و با 1 پایه متوسط کار رو به ابتدای بافتم اتصال میدم به این صورت. حالا برای شروع رج هفتم 1 2 3 زنجیره میزنم، توی همین فضا میام 2 تا پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم،
پایه ها رها میشه، میام در فضای زنجیره‌ای بعدی 3 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم و همونجا 3 تا پایه بلند رو تکرارش میکنم به این صورت که توی برگشت من میام این قسمت یک دسته دیگه هم به این اضافه میکنم و در ادامه حالا 1 2 3 4 زنجیره میزنم و این پایه ها، این فضای 3 زنجیره‌ای رها میشه، میام توی اولین فضای زنجیره‌ای بعد از این پایه کوتاه هم 1 پایه کوتاه میبافم، 3 زنجیره، فضای بعدی 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، فضای بعد 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، فضای بعدی هم به همین صورت تکرارش میکنم و فضای آخر. ببینید توی این رج 1 2 3 4 5 تا پایه کوتاه بافتم و 4 تا فضای 3 زنجیره‌ای اینجا دارم. بعد از پایه کوتاه آخر رو که بافتم، حالا 1 2 3 4 زنجیره میزنم، این فضا پایه ها رها، میام در فضای اول زنجیره‌ای گوشه 3 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، توی همین فضا تکرار میکنم 3 پایه بلند دیگه به این صورت، 2 زنجیره میزنم، میام در فضای زنجیره‌ای بعدی همچنان گوشه هستم، 3 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم و توی همین فضا 3 پایه بلند دیگه تکرارش میکنم و این الگو از ابتدای رج تکرار میشه. ببینید این شکل گوشه بافتمون هست و در ادامه 1 2 3 4 زنجیره، این پایه فضای 3 زنجیره‌ای اول رها، فضای 3 زنجیره‌ای بعد از اولین پایه کوتاه هم 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، اون رو 5 مرتبه تکرار میکنم، 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره و ادامه میدم 1 پایه کوتاه. بعد از کوتاه آخر توی این قسمت 4 تا زنجیره میزنم و میام توی فضای زنجیره گوشه الگوی بافت گوشه رو تکرارش میکنم، میشه شکل بافتمون. به همین صورت این الگو رو ادامه میدم. خب به این صورت من رج رو به پایان رسوندم. توی فضای اول هم 3 تا پایه بلند بافتم و با 1 پایه متوسط کار رو به زنجیره سوم شروع رج اتصال میدم. برای شروع رج هشتم 3 زنجیره میزنم، توی همین فضا 2 تا پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، در فضای بعدی 3 پایه بلند، 2 زنجیره و همونجا 3 پایه بلند رو تکرار میکنم. این بافت گوشه هست دوستان که توی گوشه ها تکرارش میکنه به این صورت و 2 زنجیره میزنم، میام توی فضای زنجیره بعدی، فضای گوشه هست، فضای سوم گوشه، 3 پایه بلند رو میبافم، 2 زنجیره 2 زنجیره میزنم و همونجا 3 پایه بلند رو تکرار میکنم. این پس گوشه بافتمون هست. البته این قسمتش توی برگشت اینجا کامل میشه، شد 3 تا دسته، 3 تا دسته کامل در واقع بافتیم. خب و در ادامه حالا دوباره 4 تا زنجیره میزنم، این فضا رها میشه، میام توی اولین فضای 3 زنجیره بعد از پایه کوتاه 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، اون رو 4 مرتبه تکرار میکنم، 1 کوتاه، 3 زنجیره، فضای بعد 1 پایه کوتاه،
3 زنجیره، فضای بعدی 1 پایه کوتاه. 4 تا پایه کوتاه بافتم، 3 تا فضای 3 زنجیره‌ای دارم. بعد از کوتاه آخر 4 تا زنجیره میزنم، این فضا رها میشه، پایه ها رها. در اولین فضای زنجیره گوشه، بافت گوشه رو تکرارش میکنم با 3 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند میبافم. همونطور که گفتم مثل گوشه قبل بافته میشه، گوشه‌ای که الان اینجا بافتیم. و در ادامه 2 زنجیره میزنم، توی فضای بعدی هم این الگو رو تکرار میکنم. پس توی این فضا و فضای بعد 3 پایه بلند، 2 زنجیره، 3 پایه بلند، 2 زنجیره برای فاصله میام توی فضای بعد اون رو تکرار میکنم. خب ببینید من به این صورت گوشه دوم کار رو کامل کردم و در ادامه باز هم تکرار بافت هست. 4 تا زنجیره میزنم، میام توی اولین فضای 3 زنجیره‌ای 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، اون رو 4 مرتبه دیگه تکرار میکنم. به همین صورت گفته شده دیگه، بافت تکرار هست دوستان. به این ترتیب الگو رو کامل میکنم. به ابتدای رج که رسیدم اینجا هم باید 3 تا پایه بلند بافت بزنم. کاملش کنیم. خب به آخر رج که رسیدیم، تو فضای آخر 3 تا پایه بلند رو بافتم و میام با 1 پایه متوسط کار رو اتصال میدم. برای شروع رج نهم 3 تا زنجیره میزنم و توی همین فضا 2 تا پایه بلند میبافم. حالا بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم وارد فضای زنجیره‌ای بعدی میشم و 3 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند رو تکرارش میکنم. به این صورت بدون زنجیره وارد فضای بعد میشم. توی این قسمت برای رفتن به فضاهای زنجیره‌ای دیگه زنجیره نمیزنم. 3 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا تکرار میکنم 3 پایه بلند رو. زنجیره نمیزنم، میام فضای بعدی تکرارش میکنم 3 پایه بلند، میخوام 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند میبافم. به این صورت باز هم بدون زنجیره وارد فضای زنجیره بعد میشم. فضای گوشه هست همچنان. 3 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم و همونجا 3 پایه بلند رو تکرار میکنم. میشه گوشه بافتمون که تکرارش میکنیم توی، البته این قسمت رو توی برگشت میام به این شکل کامل میکنم اینجا. خب بعد از اینکه دسته آخر رو بافتم، در واقع میشه 5 تا دسته باید داشته باشیم. ببینید 1 2 3 4، این هم که کامل بشه میشه 5 تا دسته. بعد از دسته آخر 4 تا زنجیره میزنم، میام توی فضای 3 زنجیره. بعد از اولین پایه کوتاه هم 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، فضای بعد 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، 3 بار تکرارش کردم. 3 پایه کوتاه دارم، 2 تا فضای 3 زنجیره‌ای. به این صورت بعد از کوتاه آخر 4 تا زنجیره میزنم، میام از اولین فضای زنجیره گوشه شروع به بافت میکنم، درست مثل گوشه قبل که بافتیم. 3 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند رو تکرارش میکنم. بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم وارد فضای بعدی میشم، الگو رو تکرار میکنم 3 پایه بلند، 2 زنجیره، 3 پایه بلند و به همین صورت دور تا دور کارمون تکرار میکنیم. پس دقت داشته باشید که اینجا 1 2 3 4 5 تا دسته داریم. این قسمت هم که پایه کوتاه هامون تبدیل شد به 3 تا پایه کوتاه. به همین روش کامل میکنیم.
خب به این صورت من رج رو به اتمام رسوندم. بعد از اینکه رج نهم رو کامل کردیم میایم با یک پایه متوسط کار رو اتصال میدیم و برای شروع رج دهم 3 تا زنجیره میزنم. همینجا 2 تا پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، میام در فضای ببینید اینجا ما فضا نداریم دیگه، باید بیایم توی فضاهای زنجیره‌ای بافت بزنیم. خب میام توی فضای زنجیره‌ای بعدی 3 پایه بلند میبافم و 2 زنجیره میزنم. همونجا 3 پایه بلند رو تکرار میکنم. حالا اینجا بعد از دسته پای بلند هم که تموم شد، حالا 2 تا زنجیره میزنم. باید بیام توی فضاهای زنجیره‌ای بافت دسته ها رو ادامه بدم. پس میام توی فضای زنجیره‌ای بعدی الگو رو تکرارش میکنم با 3 تا پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند میبافم و باز هم برای دسته بعد رفتن 2 تا زنجیره میزنم به این صورت. خب توی این 2 تا قسمت بعدی هم این الگو رو کاملش میکنم. به این صورت ببینید من دسته ها رو کامل کردم. این قسمت هم که توی برگشت میام کاملش میکنم. بعد از دسته آخر 4 تا زنجیره اینجا میزنم. میام توی اولین فضای 3 زنجیره‌ای، بعد از پایه کوتاه 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، فضای بعد 1 پایه کوتاه. به این ترتیب من فقط 1 فضای 3 زنجیره‌ای حالا دارم و ادامه میدم. 4 تا زنجیره میزنم، میام توی فضای زنجیره‌ای گوشه بافت گوشه رو ادامه میدم با 3 تا پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند میبافم و برای دسته بعدی که میخوام برم 2 تا زنجیره میزنم. میام توی فضای زنجیره بعدی این الگو تکرار میشه. ببینید 1 بارش رو بافتم، 2 3 4 5 به همین ترتیب این الگو رو کاملش میکنم. ببینید به این صورت در میاد گوشه بافت من. باز هم 5 تا دسته دارم ولی بین هر کدوم 2 تا زنجیره فاصله زدم و بعد از دسته آخر دوباره تکرارش میکنم. 4 تا زنجیره میزنم، میام توی اولین فضای 3 زنجیره 1 پایه کوتاه میبافم، 3 زنجیره میزنم توی فضای بعد 1 پایه کوتاه و 4 زنجیره و به همین ترتیب این 2 تا قسمت بعد گوشه های بعد رو هم کامل میکنم. به آخر رج که رسیدیم 3 تا پایه بلند توی این قسمت بافتم و میام بست میزنم با 1 پایه متوسط کار رو اتصال میدم به این صورت. حالا برای شروع رج 11 3 زنجیره توی همین فضا 2 پایه بلند میبافم و 3 زنجیره میزنم. در ادامه این فضای 2 زنجیره رو رها میکنم، میام در فضای 2 زنجیره بین پایه بلندها بافت رو ادامه میدم. 3 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره و همونجا 3 پایه بلند رو تکرارش میکنم به این صورت. این قسمت هم که توی برگشت کامل میشه و 3 زنجیره میزنم. 1 فضا رها، الگو رو تکرار میکنم. توی فضای بعدی 3 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند رو ادامه میدم. 3 زنجیره میزنم. ببینید من 2 قسمتش رو بافتم. 1 فضا رها میشه، میام توی فضای بعدی بافت میزنم، 3 زنجیره و فضای بعدی. این 2 تا قسمت رو به همین صورت کاملش میکنم. ببینید به این صورت من الگو رو بافتم. باز هم همون 5 تا دسته است
که بینشون 2 تا زنجیره این دفعه 3 تا زنجیره بینشون فاصله داریم. حالا در ادامه بافت بعد از دسته آخر 5 تا زنجیره میزنم و میام این قسمت در فضای 3 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم و 5 تا زنجیره میزنم و الگو رو ادامه میدم. ببینید این قسمت به این صورت در میاد. میام توی فضای زنجیره‌ای گوشه تکرار میکنم 3 پایه بلند و 2 زنجیره همونجا 3 پایه بلند میبافم، 3 زنجیره میزنم، میام توی قسمت و این فضا رها میشه. توی فضای 2 زنجیره بعدی الگو رو تکرارش میکنم. پس به این صورت اون رو کامل میکنم. خب به این صورت رج رو به انتها رسوندم. در آخر رج میام توی این فضای ابتدایی هم 3 تا پای بلند رو بافتم. حالا اینجا دیگه پای متوسط نمیزنم، میام 2 تا زنجیره میزنم و بست میزنم روی 3مین زنجیره شروع رج و 1 زنجیره میزنم، نخم رو اینجا کاتش میکنم. به این صورت ما الان دیگه این بافت موتیفمون رو به اتمام رسوندیم. حالا باید بریم برای اینکه حاشیه‌اش رو ببافیم و اینکه این قسمت‌های برگش رو با هم شکل بدیم. اگه بافتتون نختون جوری هست که احتیاج به اتو داره، میتونید اون رو یک اتو بخار سبک هم الان بهش بدید و بیایم برای ادامه بافتمون. خب برای اینکه ما بیایم این برگ‌های بافتمون رو که اینجا داریم اتصال بدیم روی کارمون، من سوزن مخصوص کانوام رو نخ کردم، نخ رو دولا کردم و درون سوزن گذاشتم. ببینید این اضافه نخ من هستش و دولای بسته نخم این پایین قرار داره. خب بافت رو ببینید کجا قرار هست دوخت بزنیم. این قسمت گوشه قرار هست که دوخت رو روش انجام بدیم. در واقع میایم از انتهای کار صورتی رنگمون نخ رو وصلش میکنیم، در واقع از سوزن میاریم بیرون به این صورت. این فضا رو کار ندارم، میام توی فضای بعدی همزمان نخم رو درون این دولای کارم انجام میدم و میکشم به سمت بیرون. اینجا به این صورت خوب بسته میشه و سفت وای میسه. خب به این شکل و در ادامه بافتم برمیگردم توی همین فضای ابتدایی به این صورت. حالا نه خیلی بکشید که کشیده و سفت باشه، نه خیلی حالا حالت شل داشته باشه. از فضای دسته بعدی به سمت چپ توی این فضا سوزن رو وارد میکنم و حالا در ادامه از همونجا سوزن رو وارد میکنم، یک فضا رو رها میکنم، از فضای بعدی سوزن رو بیرون میارم به این شکل. نخ رو میارم سمت چپم قرار بگیره، توی همون فضا برمیگردم، میام این قسمت درست روبروی این دوختی که این ور رفتیم این سمت، حالا میایم سمت راستمون و به این شکل اون رو میدوزم. باز هم نخ بیاد سمت چپم، از این قسمت وارد میشم به این صورت. توی اون رو مرتب کنید و برمیگردم توی فضای اول. خب به این شکل با دستتون میتونید مرتبش کنید. حالا میخوام برگردم بیام این قسمت رو برگ بعدی رو ببافم. دیگه نخم رو قطعش نمی کنم، با سوزن حرکت میکنم تا به اونجا برسم. یک لایه از نخ رو میگیریم طوری که نخمون روی بافتمون
بیرون نزنه. به این صورت اون رو ادامه میدم، میام روی پایه های صورتی و نزدیک اونجا میشم. خب دوباره از توی همون فضا میام بیرون، فضای گوشه بعدی. من این نخ صورتی رو قطع نکردم که اگه قرار هست مهره‌ای به اینجا وصل بشه اونو درون سوزن میکنم و مهره رو اینجا وصلش میکنم. دوباره همین الگویی که برای این قسمت پیاده کردیم این سمت هم تکرارش میکنیم. برمیگردیم توی بالای دسته بعد توی فضا به این صورت. باز هم برمیگردم سر جاش. فضای بالایی به سمت چپ توی فضای بعد وارد میشم و به این صورت دوخت میزنم و حالا دوباره از همونجا یک فضا رو رها میکنم، توی فضای بالایی وارد میشم. به این صورت نخ رو میارم سمت چپ، از همینجا به این شکل، درست مثل چیزی که بافتیم و بر میگردم به این قسمت و از فضای سمت راستم میام بیرون و این الگو رو تکرار میکنم و بر میگردم سر جای اولم، همون جایی که دوخت رو شروع کرده بودم میام اون رو ادامه میدم و کامل میکنم و دوباره در ادامه با سوزن نخ رو میبرم به این قسمت میرسونم، میارم بیرون بافت و دو تا قسمت دیگر رو هم به همین صورت برگ ها رو دوختش رو کامل میکنم. خب در ادامه میخوایم بافت حاشیه کارمون رو بریم. حاشیه روی از شروعش از روی یکی از این قسمت ها هستش، گوشه رو در نظر میگیریم و میایم ببینید این دسته اول هست. من توی فضای بعد از این دسته اول، یعنی اولین فضای 3 زنجیره‌ای میام قلاب رو وارد میکنم و به این صورت یک پایه کوتاه میبافم و در ادامه 2 تا زنجیره میزنم، میام توی فضای زنجیره‌ای بعدی یک پایه بلند میبافم، 3 زنجیره میزنم، 2 تا نخ این پایین رو میگیرم و با یک پایه کوتاه اون رو تبدیل به پایه پیکوت میکنم و تکرار میکنم توی همین فضا یک پایه بلند، 3 زنجیره، 2 تا نخ اون پایین رو میگیرم، یک کوتاه میبافم، یک پایه پیکوت میبافم. 4 بار تکرار میکنم، یعنی باید 4 تا پایه پیکوت من ببافم. یک پایه بلند، 3 زنجیره و تبدیلش میکنم به پایه پیکوت. یک بار دیگه هم تکرار میکنم، یک پایه بلند، 3 زنجیره و یک پایه پیکوت. به این ترتیب ببینید 1 2 3 4 تا پایه پیکوت بافتم و در ادامه توی همون فضا میام یک پایه بلند میبافم به این صورت و در نهایت من توی این دسته 5 تا پایه بلند دارم و 4 تا پایه پیکوت و 2 زنجیره میزنم. میام در فضای 3 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره میزنم. در فضای 2 زنجیره بین پایه بلندها بافت پایه پیکوت ها رو تکرار میکنم. یک پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا یک پایه پیکوت، 4 بار تکرارش میکنم. به این صورت 4 تا پایه پیکوت رو که اینجا بافتم باز هم توی همون فضا یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره در فضای 3 زنجیره‌ای، یک پایه کوتاه، 2 زنجیره و این الگو رو تکرار میکنم. به این صورت در میاد بافتمون. خب اون رو ادامه میدم تا برسم به این قسمت بافته. خب به این صورت من این پایه پیکوت ها رو روی این 4 تا قسمت کارم اجرا کردم. به این قسمت که رسیدم حالا میام 5 تا زنجیره میزنم، 5 و میام روی پایه کوتاه هم یک پایه بست میزنم و ادامه میدم 5 تا زنجیره میزنم. دوباره میام توی دسته بعدی این الگو رو کامل میکنم. یک پایه بلند، 3 زنجیره،
یک پای پیکوت و توی همین فضا 4 بار تکرارش میکنم به این صورت. خب پس دور تا دور کارمون این الگو رو تکرار میکنیم. یه دونه از موتیف هامون رو فقط باید دور تا دور کار رو کاملش کنیم و بقیهش رو موقع اتصال هم اتصال میدیم و هم در واقع دورش رو حاشیه دورش رو کامل میکنیم. پس این یه موتیف رو کاملش میکنیم. دوستان ببینید برای اتصال موتیف ها رو شما میتونید، البته بستگی داره این رانری رو که دارید میبافید تو یک ردیف باشه یا اینکه میتونید رانرتون توی 2 تا ردیف باشه، یک ردیف اینجا یک ردیف اینجا، تا هر اندازه که دوست دارید ادامه بدید، یا اینکه نه اصلا دوست دارید موتیف ها رو از این قسمت، الان من دارم از این قسمت موتیف ها رو اتصال میدم به هم دیگه به این صورت. خب ولی میتونید موتیف ها رو مثلا از این قسمت اتصال بدید به این صورت، یک رانر داشته باشید دیگه، اینا دل بخواه هستش، یا اینکه اون رو مربع شکل کنید. من اتصال رو که بهتون بگم دیگه باقیش رو خودتون میدید. پس به فرض که من این یک موتیف رو کامل بافتم، حالا همزمان میخوام بیام روی این موتیف رو هم حاشیه ببافم هم به این کار اتصال بدم. پس ابتدای بافتمون مثل همون الگو پیش میره. حالا از کجا میخوام اتصال بدم؟ اول اینجا رو بهتون بگم. ببینید این قسمت قرار هست اتصال داده بشه. این 2 تا دسته، نمیدونم خوب دید داره، این 2 تا این 2 تا دسته به این 2 تا پایه پیکوت، این 2 تا دسته هم به این 2 تا قسمت قرار هست به این صورت ما اون رو اتصال بدیم. خب پس از اینجا میشه، یعنی از یک دسته که بخوای حساب کنی 1 2 3 4 روی دسته 4م ما کارمون رو شروع میکنیم. در واقع میایم نخ رو وصلش میایم اول توی فضای قبلش طبق الگومون پیش بریم. یک پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره میزنم و این قسمت رو باید بیایم پایه پیکوت ببافیم دیگه. حالا اولش یک پایه بلند رو میبافم، 3 زنجیره میزنم و اون رو تبدیل میکنم به پایه پیکوت. خب به این صورت و در ادامه همینجا حالا میام یک پایه بلند میبافم و یک زنجیره میزنم. حالا اینجا من میخوام به این 2 تا پیکوت کارم رو اتصال بدم. پیکوت دوم و سوم روشون کار انجام میشه. خب پس میام در ادامه از پشت بافت روی پیکوت دوم میام نخ میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم. حالا میام روی بافتم 2 تا نخ این پایه بلند رو اینجا میگیرم و یک پایه کوتاه هم اینجا میبافم. در واقع اون 3 تا رو پر کردم و میام توی همین فضا یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم. پیکوت بعدی پیکوت سوم هست توی این بافت. قلاب رو وارد میکنم، نخ میگیرم، یک پایه کوتاه اینجا میبافم و یک زنجیره میزنم. دوباره 2 تا نخ پایه بلند رو اینجا میگیرم، با یک پایه کوتاه یک پایه پیکوت میبافم و حالا ادامه میدم توی همین فضا یک پایه بلند، 3 زنجیره، یک پایه پیکوت و توی همین فضا یک پایه بلند دیگه میبافم. ببینید به این صورت من یک قسمت از بافتم رو کار رو در واقع اتصالش رو انجام دادم و در ادامه حالا میخوام بیام ببینید این قسمت رو اتصال بدم به اینجا. پس برای این کار ابتدا 2 تا زنجیره میزنم توی فضای زنجیره‌ای، یک پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره توی این قسمت. حالا ابتدا یک پایه بلند میبافم، 3 زنجیره میزنم و یک پایه پیکوت رو اینجا تشکیل میدم به این صورت و توی همین فضا یک پایه بلند، یک زنجیره. پیکوت های بعدی رو میارم روی پیکوت دوم، قلاب رو وارد میکنم، یک پایه کوتاه، یک زنجیره و 2 تا نخ پایه بلند رو اینجا میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم. میام توی همین فضا یک پایه بلند، یک زنجیره. پیکوت بعدی
یک پایه کوتاه، یک زنجیره و روی پایه بلند 2 تا نخش رو میگیرم. یک پایه کوتاه میبافم. حالا توی همین فضا یک پایه بلند، 3 زنجیره و تبدیل اون به پایه پیکوت و یک پایه بلند دیگه هم اینجا میبافم. خب ببینیم ما الان اومدیم این 2 تا قسمت رو کامل به هم اتصالش رو دادیم به این شکل. حالا به این قسمت که رسیدم اینجا تکرار هست. میام ابتدای بافت، در ابتدا 5 تا زنجیره میزنم روی پایه کوتاه، یک پایه بست، 5 زنجیره و بعد از 5 تا زنجیره توی فضای زنجیره بعدی یک پایه بلند، 3 زنجیره تبدیلش به پایه پیکوت، توی همون فضا یک پایه بلند، یک زنجیره، دسته بعد رو میارم پایه پیکوت ها و این قلاب از پشت پایه پیکوت وارد میشه. روی پیکوت دوم یک پایه کوتاه، یک زنجیره و تبدیلش به پایه پیکوت، توی همون فضا یک پایه بلند، یک زنجیره، میام روی پیکوت بعدی یک پایه کوتاه، یک زنجیره، روی پایه بلند 2 تا نخش رو میگیرم و یک پایه پیکوت. توی همین فضا حالا یک پایه بلند، 3 زنجیره، یک پایه پیکوت، همونجا یک پایه بلند، 2 زنجیره در فضای بعدی، یک پایه کوتاه، 2 زنجیره و الگو تکرار. درست مثل چیزی که بافتیم دوستان. میایم این قسمت رو هم تکرار میکنیم دیگه. من اینجا رو ویدیو نمیگیرم، بعدی رو هم اینجا اتصالش رو انجام میدم. خب ببینید دوستان، من 4 تا رو اتصالش رو کامل کردم. حالا در ادامه بافتم میام شروع به بافت میکنم. طبق الگویی که میبافتیم دور تا دور کارمون تکرار میکنیم. 2 زنجیره فضای بعدی، یک پایه کوتاه، 2 زنجیره در فضای 2 زنجیره بعدی بافت پایه پیکوت ها رو ادامه میدیم. ابتدا یک پایه بلند، 3 زنجیره، یک پایه پیکوت و به همین روش. خب به همین صورت گفته شده دور تا دور کارمون رو ادامه میدیم و هر تعداد موتیف که داریم اون رو به این صورت اتصال میدیم و در واقع رج رو به پایان میرسونیم به این صورت. امیدوارم که از بافت این کار زیبا هم خوشتون اومده باشه. ببافید و از بافتش لذت ببرید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. تا یه روز دیگه یا آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.